سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. قبلا راجع به وسایل حمل و نقل عمومی داخل شهر، بین رژیون ها و داخل کشور بحث شد. برای دوستانی که میخوان مسافرت کنند و بودجهشون محدوده هم آپشن هایی هست. یکی از آپشن ها اتوبوسه که معروف ترینش فیلیکس بوسه که اگه میخواید از یه شهر به شهر دیگه یا از یه کشور به کشور دیگه برید، میتونه به عنوان یه آپشن براتون جالب باشه دونستنش. اگه با فرانسه راحت نیستید میتونید انگلیسی رو انتخاب بکنید. تو این قسمت اهل سمت یعنی فقط رفت، الوتو یعنی رفت و برگشت میخواید بلیت بگیرید، دو یعنی از کجا میخواید حرکت کنید، مبدأتون کجاست و مقصدتون میخواد چی باشه، چه تاریخی میخواید حرکت کنید. مثلا شنبه رو میزنیم و چند نفر هستید. افراد بزرگسال اینجا اضافه میشن. اگه بچه بین 0 تا 15 سال باهاتونه میتونید اینجا اضافهش کنید. اگه دوچرخه همراهتونه و میخواید یه مسافتی رو با دوچرخه برید و دوچرخه‌تون هم میخواید سوار اتوبوس بشه، اینجا میتونید اضافه کنید. و آخر سر هوشخش رو میزنید که آپشن هایی که هست رو بهتون نشون بده. فیلتر میخواید که زود حرکت کنه. اگه اتوبوس میخواید زود حرکت کنه، اون ساعتی که انتخاب کردید اینجا این قسمت رو میتونید بزنید. اگه براتون مهمه با توجه به اینکه قیمت بلیت کمتر باشه بهتون آپشن ها رو نشون بده، این قسمت رو میزنید. و اگه زمان حرکت براتون مهمه، مثلا نگاه کنید اینجا 5 ساعت و 50 دقیقه است ولی اینجا 6 ساعت و 15 دقیقه. اگه میخواید بهتون کمترین زمان که توی راه هستید رو نشون بده، این ساعت رو نشون این آپشن رو انتخاب میکنید. زمان حرکت از مبدأتون، اگه مثلا براتون مهمه که حتما مثلا یه جایی هستید تا ایستگاه خیلی دوره و این مسیر براتون مهمه، مثلا مهمه ساعت 10 حرکت کنه، 10 و نیم حرکت کنه، میتونید اینو بزنید. اینجا آپشن هایی رو نشون میده که بعد 10 و نیم بلیت هست، یعنی بعد 10 و نیم اتوبوس حرکت میکنه. اگه میخواید سر یه ساعتی اونجا باشید، مثلا اتوبوس گرفتید که برید یه جایی، بعدش هواپیما دارید که برید به یه مسیر دیگه برسید، براتون زمان رسیدنش مهمه، میتونید اینجا فیلتر رو انجام بدید. اگه براتون ایستگاه قطع اتوبوسی که حرکت میکنه مهمه، مثلا خونتون به این یکی ایستگاه به برسی نزدیک تره یا به مسی نزدیک تره، میتونید اینجا انتخاب بکنید. و اگه براتون محدودیت مهمه برای اینکه میرسید اونجا به مقصدتون به چه گقی نزدیک تر باشید، میتونید اینجا گزینه ها رو انتخاب کنید. اینجا باید توجه داشته باشید که اگه اینجا نوشته one siège disponible یعنی فقط یه دونه صندلی با این قیمت وجود داره که اگه یه نفر این رو بخره، بر نفر بعدی که میخواد همین اتوبوس رو رزرو کنه این قیمت افزایش پیدا میکنه. نکته دیگه ای که هست اینه که مثلا نگاه کنید این اتوبوس 5 ساعت و 40 دقیقه است. این دوتا مبدأشون یکیه ولی مقصدشون یکی نیست. دومی قطعا دورتره از ایستگاه اولی، پس اگه مهمه براتون که کجا برسید، میتونید روی گوگل مپ ایستگاه ها رو چک کنید تا ببینید که کدومش مد نظرتونه. اینم بر مبدأ هم حتما چک کنید. مثلا اینجا برسیه که میشه شرق پاریس و مسی میشه جنوب غربی. پس اگه براتون مهمه که به کجا نزدیکتر باشید و
اون ایستگاهی که بهتون نزدیک تره توجه داشته باشید که مبدأهای اتوبوس‌ها رو هم جوری انتخاب کنید که مد نظرتونه. ساعت‌ها نوشته 5 ساعت و 55 دقیقه توی راهه، ولی اینجا 5 ساعت و 15 دقیقه. اینجا اگه مثبت 1 ژوول رو می‌بینید نشون میده که اگه ساعت 7:55 عصر شب شنبه حرکت کنید، ساعت 1 شب 1:10 شب یک شنبه میرسید اونجا. لبلو قپید یعنی اون اتوبوسی که از همه سرعتش بیشتره. لمواشق میشه اون اتوبوسی که از همه ارزون تره. بسته به بودجه‌تون میتونید انتخابای متفاوتی داشته باشید. وقتی اون انتخابی که خواستید رو انجام دادید میرسید صفحه دوم. اینجا اسمتون رو وارد میکنید، اینجا اسم نام خانوادگیتون رو. این قسمت میگه اگه به میل خودتون میخواید صندلی انتخاب بکنید نزدیک 3 یورو 2 یورو و 99 سنت باید برای انتخاب صندلی به میل خودتون پرداخت کنید. اگه حتما میخواید صندلی بغل دستیتون خالی باشه این مبلغ رو باید پرداخت کنید. با توجه به قیمت بلیط‌های مختلف قطعاً مبلغ متفاوته و چیزی که انتخاب میکنید به اینجا اضافه میشه. اگه یه دونه ساک دستی دارید، مثلا یه کوله دارید یا یه دونه چمدون کوچولو دارید که ابعادش اینه، وزن رو اونجا کسی نیست که وزن کنه، ولی گاهی بعضی راننده ها به وزن من ندیدم ولی شاید کسی باشه که گیر بده. معمولا به تعداد چمدونا هم گیر نمیدن مگه اینکه راننده‌ای باشه که براش حساس باشه و اونجا بخواد اذیت کنه و گیر بده. یه دونه چمدون بزرگم میتونید با این ابعاد با خودتون ببرید که 20 کیلوگرم باشه. اگه میخواید از اتوبوس برای وسیله جابجایی استفاده کنید و یا اولین بار از فرودگاه رسید چمدون اضافه دارید میتونید چمدون اضافه رو اینجا اعمال کنید. مثلا یه دونه اگه چمدون 30 کیلویی دارید با ابعاد مشخص که نهایتاً طول و عرض و ارتفاعش بشه 240 سانتی متر میتونید اینجا اضافهش کنید که در نهایت به این مبلغ اضافه میشه. و اینجا ایمیلتون رو وارد میکنید، شماره تلفنتون رو و اینکه میخواید با کارت بانکی پرداخت کنید یا از گوگل پلی یا پیپال. بستگی به خودتون داره که با کدوم آپشن راحت ترید و بعد از انتخاب اینها این گزینه رو میزنید و بلیط به ایمیلتون ارسال میشه و همین ایمیل رو فرستاده. گاهی بعضی کمپانی ها بهتون SMS یادآوری هم میدن. مثلا شما برای یه هفته دیگه بلیط گرفتید روز قبلش SMS میدن که شما این ساعت بلیط دارید. یا اینجا فقط نوشته برای اینکه اگه یه چیزی ساعتش تغییر کرد یا تأخیر داشتید فقط بهتون SMS داده میشه، نه برای یادآوری اینکه بلیط دارید. آپشن دیگه میتونه SNCF باشه. قبلا راجع به این که قطار رو چجوری بلیطش رو اینجا تهیه کنید بحث کردیم. حالا الان میخوایم راجع به اینکه هم مسیر بشیم با کسی یا اتوبوس رو چجوری بشه رزرو کرد میخوایم حرف بزنیم. اینجا مبدأتون رو انتخاب میکنید که مبدأ رو من میخوام پاریس بزنم و محلی که میخواید برسید، مثلا اورلان. چه روزی میخواید حرکت کنید؟ مثلا فردا. اگه کارت تخفیفی که قبلا توضیح دادم رو خریداری کردید که اینجا باید وارد کنید مشخصاتتون رو، سریالی که داره و هر چیزی که هست برای اینکه از تخفیفش استفاده کنید. اگه
پت دارید یا دوچرخه رو میخواید با خودتون ببرید یا اینکه میخواید برای کسی که همراهتون بلیط اضافه کنید میتونید از اینجا اضافهش کنید. اگه قطارتون قبلا کنسل شده یا مثلا خیلی تاخیر داشته و شما از اسنس به SNCF ازش درخواست بازپرداخت کردید، یه کدی بهتون داده یا یک مبلغی رو بهتون بازگردونده، میتونید اینجا کد رو وارد کنید که از اون تخفیف هم استفاده کنید. اگه برای کار دارید مسافرت میکنید این آپشن ها رو میتونید استفاده کنید. و در نهایت این قسمت قطارها رو بهتون نشون میده، ولی بر دوستانی که میخوان از آپشن اتوبوس یا هم‌مسیر شدن استفاده کنن این آپشن رو میزنن. فیلیکس بوس که همون اتوبوسیه که قبلا توضیح دادم. طبیعتا وقتی ثانیه آخر بخواید بلیط بگیرید قیمت ها گرونتره. مثلا اگه من اینو دقیقاً یک شنبه رو به یک شنبه چند هفته بعد تغییر بدم میبینید که قیمت ها خیلی کاهش پیدا کرد. یعنی ثانیه آخر رو نذارید برای خرید بلیط. اگه میدونید میخواید برید کجا، برنامه‌ریزی سفر داشتید قبلش، حتما بلیطتون رو تهیه کنید چون ثانیه آخر قیمت ها خیلی افزایش پیدا میکنه و شما مجبورید اون هزینه رو پرداخت کنید. راه دیگه‌ای برای اون سفر نیست و همونطور که دیدید حتی هزینه‌ای که باید پرداخت کنید ثانیه آخر برای اتوبوس خیلی بیشتر از قطاره. و اینجا هم بود که اگه مثلا و اینو برای فردا بزنم، قیمت‌هایی که می‌بینید برای اتوبوسی که برای قطار شما 22 یورو باید بدید و اتوبوس باید نه این دیگه نه، بر قطار قطعا کمتر از این پرداخت میکنید. اتوبوسی که یک هفته آینده حرکت میکنه با 12 یورو هم میشد بلیطش رو خرید، ولی ثانیه آخری شما 100 خورده‌ای باید پرداخت. آپشن دیگه بلاکاره که شما توی یک مسیر با یک نفر هم مسیر میشید، یعنی راننده از یه مسیری میخواد بره یه مسیر دیگه، شما هم میتونید باهاش هم مسیر بشید. بسته به ماشینی که داره میتونه به جز خود راننده 4 یا 3 نفر رو قبول کنه که باهاش هم مسیر بشن. حالا بسته به هدفش، گاهی مثلا راننده میخواد که پول بنزینش جور شه یا تنها نباشه توی مسیر یا هر دلیل دیگه‌ای میخواد که این مسیر رو با کسی بره و شما انتخاب میکنید باهاش برید یا نه. حتما بازم به مسیر حرکت اتوبوس یا مسیر حرکتی که توی بلاک هست توجه کنید که بعداً جایی که میرید خیلی پرت از اون ایستگاهی که مد نظرتونه نباشه. آپشن ها هم به جز فیلیکس بوس یه دونه بلاکا بوس هم هست که نوع دیگه اتوبوسه، بازم میتونید انتخابش کنید. حالا کجا میشه انتخابش کرد؟ یا اینجا میتونید انتخاب کنید توی سایت SNCF یا میاید خود بلاکا رو میزنید زبان انتخابی. اگه با انگلیسی راحت ترید انگلیسی، نه فرانسه، ترکی هم داره اگه با ترکی راحت ترید یا هر زبان دیگه. جایی که محلی که میخواهید ازش حرکت کنید و میزنید و مقصدتون، تاریخی که میخواید برید، توی این قسمت میتونید یه سری فیلتر انجام بدید. این مورد میشه اونی که از همه زودتر حرکت میکنه. این میشه قیمتی که از همه کمتره. این آپشن میشه به اون نقطه‌ای که از اون نقطه‌ای که ازش حرکت میکنید نزدیکتره به اون مسیری که اون شهری که یا خیابونی که اینجا زدید.
این میشه به اون نقطه‌ای که اینجا زدید شهر یا خیابونی که انتخاب کردید نزدیکتر باشه. این میشه مسیر حرکتش از همه کمتر باشه. مثلا اگه توجه کنید این 1 ساعت و 20 دقیقه است ولی این 1 ساعت و 50. پس اگه این گزینه رو بزنید کمترین مسافت ها رو بهتون نشون میده. اینجا میتونید ساعت‌های حرکت رو کنترل کنید که میخواید اگه از 1 ساعتی قبل‌تر میخواید حرکت کنید، مثلا میخواید قبل 6 حرکت کنید، بین 6 و 12 اینا رو انتخاب میکنید. اگه میخواید مثلا راننده‌تون راننده نمونه باشه این رو میزنید و اگه قبلا رانندگی کرده راننده‌ای که باهاش میخواید هم مسیر بشید و بقیه بهش امتیاز دادن این رو میزنید که امتیازهای بالا رو بهتون نشون میده. و آپشن‌های دیگه‌ای که هست، چیزی که باید بهش توجه کنید اینجا هم اتوبوسا رو بهتون نشون میده، همین که اون ماشینایی که راننده هاشون میخوان برن مسیر رو شما باهاشون همسفر میشید. اینجا فقط همسفر آپشن‌های این رو بهتون نشون میده که با راننده همسفر بشید و اینجا هم اتوبوسا رو نشون میده. مثلا بلابلاکار رو میتونید انتخاب کنید، آلسا یا همین آپشن. اینجا چیزی که باید بهش توجه کنید، اولی سبزه یعنی اینکه به اون مبدأ یا مقصدی که شما مد نظرتون است و اینجا انتخاب کردید نزدیکتره. دومی یعنی یکم دورتره با زرد نشونش میدن و سومی با قرمز نشون داده میشه و یعنی خیلی پرته. مثلا من اینجا پاریس رو زدم ولی اگه این آپشن رو انتخاب کنم مبدأ رو میخوام چک کنم ببینم از کجا من باید برم که به اون چیزه برسم، به اون ماشینه رو پیدا کنم و با اون راننده هماهنگ بشم. اون میگه از اینجا اگه شما اینجایید واقعا دور این مسیر و با یه چیزی باید تا اینجا بیایید که بتونید بقیه مسیر رو برید تا مبدأ شهر. پس اگه براتون محلش مهمه حتما محل جایی که باید سوار بشید این آپشن رو چک کنید. اگه مقصد مهمه حتما به این توجه کنید. توصیه که من دارم اگه مثلا گوگل مپ که بقیه ریویو میذارن یا امتیاز میدن اینجا هم همونطوریه. مثلا به این راننده 4 و 8 دادن 5 ندادن 25 نفر نظر داده. چک میکنیم که اگه براتون اوکیه مثلا اینکه راننده خوبی بوده یا نه 2 و 9 بهش دادن از 3 و مثلا یه نفر راضی نبوده بر همین. و اینجا کامنت ها هست که شما میتونید ببینید که آیا راحتید با این راننده مسافرت کنید یا نه. راننده هایی که تازه کارن مثلا ایشون رو من توصیه نمی کنم، هرچند اگه دوست دارید بهشون اعتماد کنید بار اولشون رانندگی میکنن هیچ کسی هم نظر نداده. خب اگه واقعا از لحاظ ایمنی سیف نیست که آپشنایی که قبلا تجربه رانندگی نداشتن رو انتخاب بکنید، چون که هیچ کسی نظری نداده که این راننده خوبیه یا نه و شما میخواید یه مسیر رو باهاش برید. یکم ریسکه. من توصیه میکنم که اونایی که 5 هستند رو انتخاب بکنید، چون حداقل چند نفر باهاشون یه مسیر رو رفتن و خب ایشون 4 نفر باهاشون اون مسیر رو رفتن. بعد اینکه توجه داشتید به نقطه مبدأ و مقصد، آپشن دیگه‌ای که باید توجه داشته باشید حتما امتیازیه که هست. مسافت هم مهمه، بستگی به خودتون داره چه آپشنی براتون اولویت داره و به این قسمت هم توجه بکنید. بعضی
از راننده ها اجازه سیگار کشیدن رو نمیدن. اگه براتون اینجا خب عادیه، هم دختر هم پسر و بیشترشون تقریبا سیگاری هستن. اگه واقعا دوست ندارید میتونید که راننده هایی رو انتخاب بکنید که اجازه سیگار کشیدن نمیدن، یا اجازه حیوان خانگی پت باهاتون باشه رو میدن یا نمیدن. اینا رو میتونید انتخاب بکنید که بعدا سفر راحت تر و بهتری رو داشته باشید. روز خوبی رو براتون آرزو میکنم.